برای کاهش وزن و لاغری رژیم‌های غذایی مختلفی تو دنیا وجود داره که همشون هم مکانیزم‌های مختلفی دارن و همه هم معتقدن که ما بهترین رژیم غذایی برای لاغری هستیم. تو این ویدیو می‌خوایم 8 از اون معروف‌ترین و محبوب‌ترین رژیم‌های غذایی لاغری که تو دنیا داره انجام میشه رو با هم بررسی کنیم، بگیم هر کدومش چجوری کار میکنه و هر کدوم چه خوبی‌ها و چه بدیهایی داره. خب اول از همه بریم سراغ رژیم غذایی پالئو یا رژیم غذایی غارنشینی. کسانی که این رژیم رو میگیرن معتقدن که اگه ما بیایم سبک غذا خوردن و حالا اون الگوی غذاییمون رو مشابه زمان شکار کنیم، خب خیلی کمک میکنه خیلی از بیماری ها رو نگیریم و معتقدن خیلی از بیماری ها مرتبط با رژیم غذایی مدرن یا همون غربی هست. کسانی که رژیم رو میگیرن میان گوشت های لخم بیشتری میخورن، میان میوه ها و سبزیجات و مغزها و دانه های بیشتری میخورن، ولی از اون ور لبنیات رو نمیخورن، مواد غذایی حاوی شکر رو نمیخورن، غلات رو نمیخورن که حالا این رژیم از فوایدش میتونیم بگیم این هست که باعث کاهش وزن میشه. خب تو بهبودهایی باعث کاهش سایز میشه، یعنی سایز رو خیلی خوب کم میکنه و از اون طرف فوایدی برای قند خون هم داره. ولی خب از معایب این رژیم بخوایم بگیم، خب حذف 3 تا از مهمترین گروه‌های غذایی، یعنی گروه غلات، گروه لبنیات و حبوبات، که خب این برای ما خوب نیست و میتونه در طولانی مدت مشکلاتی رو برای ما ایجاد کنه. دومین رژیم محبوب برای کاهش وزن رژیم وگن هست. وگن یکی از زیرشاخه‌های رژیم گیاهخواری هست. در رابطه با اینکه انواع رژیم‌های گیاهخواری چی هست، ما یه ویدیو جداگانه داریم، لینکش رو توی دیسکریپشن قرار میدیم، دوست داشتین اونو ببینید. ولی خب یکی از انواع گیاهخواری هست که هیچ نوع محصول حیوانی تو اون مصرف نمیشه، یعنی نه تنها گوشت‌ها استفاده نمیشن بلکه محصولاتی مثل عسل، تخم مرغ، لبنیات اینها هم استفاده نمیشن. این رژیم به خاطر که چربی خیلی کمی داره و از اون ور خب فیبر زیاد داره، باعث کاهش احساس گرسنگی میشه و از اون طرف کاهش وزن خیلی زیاد میده، یعنی حتی شما کالری شمال هم نزنید باعث میشه که کاهش وزن خیلی خوبی داشته باشید. فواید دیگه مثل افزایش طول عمر هم برای ما دیدن و کاهش خطر برخی از سرطان ها هم باعث میشه. ولی خب مضرات این رژیم هم داره، مثل خب کمبود برخی از مواد مغذی مثل ویتامین B12 یا کمبود کلسیم یا کمبود آهن ممکنه در این رژیم شایع باشه. رژیم محبوب بعدیمون میشه رژیم های کم کربوهیدرات یا اصطلاحاً لوکرب. ما به طور کلی 3 تا دروش مغذی داریم در غذاها، یعنی کربوهیدرات ها، پروتئین ها و چربی ها. یه دسته از رژیم ها هستن میان این کربوهیدرات غذا رو خیلی کم میکنن. کربوهیدرات بیشتر در مثلا غلات مثل نان و برنج و اینا هست، در میوه ها و سبزیجات هست، میان اینا رو خیلی کم میکنن، چیز هولوش 20 تا 150 گرم نهایت در روز، و بقیه انرژی رو میان از پروتئین ها و حالا چربی ها به دست میارن. این نوع رژیم باعث میشه که اون نوع سوخت بدن ما عوض بشه و به جای اینکه بدن ما خب کربوهیدرات بسوزونه، بیشتر بیاد اسیدهای چرب رو بسوزونه و بیشتر حالت کتوز تو این رژیم ایجاد میشه. مثلا رژیم کتوژن یکی از خانواده‌های رژیم کم کربوهیدرات محسوب میشه. این رژیم‌ها به خاطر اینکه احساس سیری خیلی خوبی میدن، کاهش وزن خیلی زیادی هم میدن. البته یه بخش از کاهش وزنشون به خاطر کاهش آب بدن هست، ولی خب در طولانی مدت دیدن که نه تنها کاهش وزن میدن بلکه میتونن باعث بهبود یه سری شاخص‌ها مثل کاهش مقاومت به انسولین و کاهش قند خون هم بشن. ولی خب این رژیم‌ها بدون عیب و ایراد هم نیستن، به خصوص اینکه در طولانی مدت رعایت کردنشون خیلی سخته. یعنی شما بخواید در طولانی مدت میوه و سبزی نخورید، خب برای شما یکم اذیت کننده هست و یک کمی رژیم گرونی هم میفته. رژیم بعدی رژیم دکتر دوکان هست که خب تقریبا زیر شاخه هم رژیم‌های کم کربوهیدرات هست، فقط با این تفاوت که کالری هم تو این رژیم کم است. این رژیم برای کاهش وزن خیلی شدید شاید طراحی شده و 4 تا فاز داره. تو 2 فاز اول شما مقدار خیلی زیادی پروتئین میخورین و کربوهیدرات خیلی کم میخورید، شاید نهایت در حد یه جو 2 سر باشه، و در 2 فاز بعدی هست که یک کم کربوهیدرات توی رژیم غذایی شما اضافه میشه و حالا سبزیجات برگی هم میاد. این رژیم گفتیم که کالریش هم کمه و مثلا در حد 1000 کیلوکالریه، ولی خب کاهش وزن خوبی میده. فقط باید دقت کنیم این رژیم در کنار کمبودهای مواد مغذی که ممکنه برای ما ایجاد کنه، ما از دست دادن بافت ماهیچه هم داریم. یعنی اون کاهش وزنمون فقط بافت چربی نیست و ما ممکنه مقدار زیادی هم بافت ماهیچه از دست بدیم. رژیم محبوب بعدی رژیم اتکین هست که یکی از معروف‌ترین رژیم‌های لاغری هست. این رژیم از خانواده رژیم‌های کم کربوهیدرات هست و به این صورت هست که من کربوهیدرات رو میام کم می‌کنم در ماه‌های اول، ولی میزان پروتئین و چربی آزاده و شما میزان خیلی زیادی پروتئین و غذاهای پروتئینی رو میتونید بخورید و به مرور وقتی به وزن هدف دارید نزدیک میشین،
باز میاین میوه ها و سبزیجات و گروه های کربوهیدرات رو در برنامه غذاییتون اضافه میکنید. از خوبی‌های این رژیم اینه که خیلی کاهش سایز میده، یعنی نه تنها شما رژیم لاغری دارین بلکه کاهش سایز خوبی هم میده و ضرر آنچنانی هم نداره. یکی از انواع محبوب رژیم های کاهش وزن رژیم کاهش وزن کم چربی هست. یعنی ما به جای اینکه بیایم کربوهیدرات رو کم کنیم، این بار میایم چربی ها رو خیلی کم میکنیم، یعنی حتی زیر 10% میزان مصرفیمون. و افرادی که این رژیم رو میگیرن معتقدن که ما خیلی از مشکلاتی که داریم به خاطر همین مصرف چربی های زیاد هست. شما وقتی چربی کم میکنید مجبورید فیبر غذاییتون رو زیاد کنید، از اون ور احساس سیریتون بیشتر میشه و خب کاهش وزن خیلی زیادی رو میدین. تقریبا این رژیم مشابه رژیم گیاهخواری میشه، ولی خب دستتون تو پروتئین ها بازتر هست و میتونید انواع پروتئین های لخت هم بخورید. کاهش وزن خیلی خوبی میده، فقط مشکلی که داره در طولانی مدت شما اگه چربی رو خیلی کم استفاده کنید با کمبود مواد مغذی مثل اسیدهای چرب ضروری یا ویتامین های محلول در چربی ممکنه روبرو بشید. یه رژیم محبوب دیگه برای کاهش وزن رژیم زوم هست. تو این رژیم تقریبا از خانواده رژیم های کم کربوهیدرات هست، با این تفاوت که شما کربوهیدرات میخورید ولی کربوهیدرات هایی که شاخص گلایسمی بالا دارن یا اصطلاحاً خیلی شیرین هستن رو محدود میکنید. مثلا موز و سیب زمینی و برنج، چیزایی که قند خون رو خیلی زود بالا میبرن، اینا رو کم میکنید، ولی سبزیجات برگی مثل کاهو، اسفناج اینا تو برنامه غذایی شما زیاده. بشقابش هم مشخصه. از بشقاب غذایی که میخورید شما تقریبا 1/3 باید حتما مواد غذایی پروتئینی مثل حبوبات و گروه گوشت قرار بدین و 2/3 از انواع میوه ها و سبزیجات باید قرار بدین. یک رژیم غذایی هست که به کنترل قند خون خیلی کمک میکنه، فواید خیلی زیادی داره و از اون ور ضررهای خیلی کمی داره. و در نهایت آخرین رژیم محبوب برای کاهش وزن دسته رژیم های فاستینگ هست که ما در خصوص انواع فاستینگ حتی پلیلیست داریم که لینکش رو توی دیسکریپشن قرار میدیم، دوست داشتین اون رو ببینید. فاستینگ ها اساسشون برای این اساس هست که ما به جای اینکه بیایم غذاها رو دستکاری کنیم، میایم زمان غذاها رو دچار خب تغییر میکنه و با این کار باعث لاغریمون میشیم. انواع فاستینگ های متنوع، فاستینگ 16/8 و انواع مثل فاستینگ جنگجو هم داره که برای همش عرض کردیم ویدیو داریم، میتونید اونها رو ببینید. این رژیم‌ها با تغییر زمان غذا خوردن باعث میشن نه تنها ما کاهش وزن پیدا کنیم بلکه شاخص‌های مثل قند خون و چربی خونمون هم حتی نرمال تر بشه و از اون طرف حتی دیدن باعث کاهش آلزایمر و از بیماری‌های دیگه هم میشه. این محبوب ترین رژیم‌های لاغری در دنیا هست که حالا خدمتتون به صورت لیستوار اشاره کردیم.